سلام، من یه مقدار خمیر داس از قبل داشتم، میخواستم باش چند تا چیز خوشگل درست کنم، گفتم کنار شما این کار انجام بدم. خمیر داس رو بارها بهتون معرفی کردم. یه خمیر مجسمه سازی هوا خشکه، یعنی وقتی در مجاورت هوا قرار میگیره شروع میکنه به خشک شدن. پس نیازی به کوره و پختن نداره. اصلا نباید این کار رو با خمیر داس انجام بدید، چون این خمیر تحمل حرارت و گرما رو نداره. خب من یه مقدار از خمیر که لازم دارم و جدا میکنم. مابقی رو میذارم تو پاکت خودش، قشنگ میپیچم، دوباره میذارم توی یه پلاستیک دیگه، درش رو میبندم که خوش نشه. خب من یه مقدار میز رو خیس میکنم، حسابی پخشش میکنم که میز فقط نمدار بشه. به خاطر اینکه کاغذ شیرینی پزی رو وقتی میذارم روی میز به میز یه مقدار بچسبه و رول نشه. بعد از اینکه کاغذ رو روی میز قرار دادم، خمیر رو روی کاغذ قرار میدم. با کمک وردنه خمیرم رو پهن میکنم. ضخامت خمیر کاملا بستگی به سلیقه خودتون داره. من به این اندازه پهن کردم. بعد طرحم رو با کاردک یا هر وسیله مناسبی که داشته باشم روی خمیر میکشم. من طرح چند تا حیوان عروسکی رو میخوام بکشم. شما هر طرحی که دوست دارید رو میتونید انتخاب کنید. راستی این خمیر رو از اکثر لوازم تحریریا، لوازم هنری فروشیا، پیج و فروشگاه های اینترنتی میتونید تهیه کنید. کافیه تو گوگل سرچ کنید خمیر داس، جاهایی که میفروشه رو براتون میاره. بعد با کمک کاتر طرح رو جدا میکنم جوری که میزم خراب نشه. خیلی با حوصله این کار رو انجام بدید. بعد تا وقتی که لبه های خمیر هنوز نرمه با انگشت لبه های کار رو صاف میکنم. شما اگه کاردک نداشتید اینجوری مستقیم مثل من میتونید از کاترم استفاده کنید. خب من همه طرح‌ها رو اجرا کردم. الان با یکم آب لبه های کار رو صاف میکنم. فقط تا جایی که میتونید از آب کمی استفاده کنید. آب مقاومت کارتون رو کم میکنه. اول تلاشتون رو بکنید با دست یا ابزار سطح کارتون رو صاف کنید. اگه جایی نیاز به صافی بیشتر داشت با کمک آب سطح کار رو صاف کنید. هیچ وقت داخل خمیر آب اضافه نکنید یا با آب خمیرتون رو نرم نکنید، چون با این کار در واقع فرمول خمیر رو دارید دستکاری میکنید. یه نکته دیگه، سعی کنید تا خمیر رو از پاکت در آوردید شروع کنید به ساختن تا خمیرتون خوش نشه. هر جا از کار رو که نمیتونستید با دست صاف کنید، از هر ابزاری که اطرافتون هست میتونید کمک بگیرید. ست ابزار بیسیک مجسمه سازی خیلی میتونه به شما کمک کنه. مدل‌های مختلفی داره، هم حرفه‌ای هم بیسیک. هر کدوم که دوست دارید رو تهیه کنید. تو خیلی از کارهای هنری دیگه هم به کارتون میاد. مثل قلمو میمونه. تو اکثر کارهای هنری به دردتون میخوره. البته بدون این ابزارم میتونید طرحتون رو درست کنید، ولی اگه داشته باشید بهتره.
خب من همه کارها رو تا جایی که میشد صاف و تمیز درست کردم. الان میذارم روی تیکه کاغذ تا کاملا خوش بشه. هر چند ساعت یک بارم پشت و رو میکنم، جا به جا میکنم تا قشنگ همه جاش هوا بخوره و خوش بشه. تا کنم که اینجا خواب دلم نیومد تکونش بدم. خب بعد از 24 ساعت کامل خمیر رنگش روشن شده و خوش شده. یه حالت گچی پیدا میکنه بعد از خوش شدن. تو این مرحله با کمک سنباده نرم تمام کارم رو سنباده میزنم. مقاومت خمیر داس بعد از خوش شدن شبیه ظروف سفالی میشه. مثل تمام مجسمه و ظروف سفالی که وقتی فشار زیادی بهشون وارد بشه میشکنن. برای همین راحت میتونید با احتیاط سنباده بزنید. کلاً سنباده زدن جزو مراحل مهم کار با خمیر داسه، پس اصلاً حذفش نکنید. بعد با دستمال نمدار یا دستمال مرطوب تمام کارم رو تمیز میکنم که گرد و خاک رو از روش پاک کنم. چون اگه این کار رو نکنم این گرد و خاک وقتی که دارم کارم رو رنگ‌آمیزی میکنم با رنگم قاطی میشه و رنگم رو کدر میکنه. من همه اینا رو سنباده زدم و پاک کردم. الان میخوام رنگ‌آمیزی کنم. من از رنگ اکریلیک استفاده میکنم چون مناسب ترین رنگ برای خمیر هواخوش همین رنگ اکریلیکه. میتونید با گواش هم این کارو بکنید ولی رنگ اکریلیک با رنگ گواش یه تفاوت مهم داره. اونم اینه که گواش مقاومتش در برابر رطوبت خیلی کمه. یعنی اگه دستتون مرطوب باشه یا خیس باشه بهش دست بزنید دستتون رنگی میشه و رنگ پس میده و بیشتر به درد نقاشی روی مقوا و کاغذ میخوره. ولی مقاومت اکریلیک در برابر رطوبت خیلی بیشتره. در واقع اگه دستتون خیس باشه یا با پارچه مرطوب کارتون رو بخواید تمیز کنید رنگ پس نمیده. توجه کنید این به این معنا نیست که اکریلیک ضد آبه، میتونید زیر شیر آب ببرید و قابل شستشوه. فقط مقاومت خوبی داره وگرنه اکریلیک قابلیت شستشو نداره. حلال رنگ اکریلیک آبه ولی سعی کنید تا جایی آب اضافه کنید که رنگتون نه خیلی شل بشه نه خیلی سفت. نه اونقدر شل بشه که نتونید رنگتون رو کنترل کنید، نه اونقدر سفت بشه که به زور قلمو رو حرکت بدید و رد قلمو روی رنگتون بمونه. یه رنگ با غلظت متعادل میخوایم. خمیر داس هم ضد آب نیست. مثل تمام وسایل تزیینی خونه میمونه. مثل تابلوها، مجسمه‌ها، گلدونای سفالی، ظروف دکوری که اطرافتون هست. شما اونا رو نمیشورید، فقط با دستمال پاک میکنید. در واقع شما برای ساختن ظروف قابل شستشو مثل ظروف لعابی به گل و خمیر و رنگ مخصوص احتیاج دارید که قابلیت گذاشتن تو کوره رو داشته باشه، تحمل گرمای بالا رو داشته باشه که قضیهش با خمیر داست یا بقیه خمیرهای هواخوش کاملا متفاوته. ولی شما میتونید وقتی کارتون تموم شد با موادی مثل وارنیش و جلا و رزین سطح کارتون رو یه لایه براق‌تر و مقاوم‌تر کنید. وارنیش و جلا هم به صورت اسپری هست هم به صورت قوطی که با ابر خودتون روی کار بزنید. هر کدوم که دوست داشتید و میتونید تهیه کنید. ولی برای رزین شما باید هم درست کردن رزین رو بلد باشید هم طریقه استفاده و کار با رزین رو. من تو ویدیوهای قبلی هم درست کردن رزین رو آموزش دادم هم طریقه کار با رزین رو. اگه دوست داشتید میتونید ویدیوهای قبلی رو نگاه کنید و لایه پایانی کارتون رو از رزین استفاده کنید. اگر نه میتونید از جلا یا وارنیش استفاده کنید. ولی بازم میگم فقط درجه مقاومتش با اینا در برابر رطوبت میره بالاتر. به این معنا نیست که ضد آب بشه. خب من زمینه کارم رو رنگ کردم. الان میخوام بهش جزئیات اضافه کنم. با قلموی سایز 3-0 شروع میکنم به اضافه کردن جزئیات به کارم. چون این حیوونا در واقع حیوانهای سرخپوستی هستن شروع میکنم رو صورتهای اینا یه سری طرحهای رنگی میکشم. براشون کلاه با پر پرنده یا تیکای چوب میکشم.
اگه شما میخواین نقاشیتون قشنگ بشه هیچ وقت جزئیات رو فراموش نکنید. این نقطه های ریز، سایه های کوچیک، المان های جزئی کار شما رو خیلی قشنگ میکنه. خب من تمام کار رو نقاشی کردم. البته اگه تاکا اجازه بده من به شما نشون بدم. خب تاکو رفت، دوباره جزئیاتش رو بهتون نشون بدم. من یه لایه اسپری وارنیش میخوام به کارم بزنم، چون این کار رو باید تو هوای باز انجام بدم. میرم و برمیگردم. من به کارم اسپری زدم، کاملا خوش شد. یکم کارم براق‌تر و مقاوم‌تر شد. شما میتونید این مرحله رو اگه دوست نداشتید حذف کنید. حالا میخوام پشت کارم و آهنربا بچسبونم. من از آهنرباهای برچسبی دارم استفاده میکنم. این آهنرباها رو چند سال پیش از سایت آمازون خریدم. در واقع کار اصلی این آهنرباها برای عکس‌های چاپ فوریه. من دارم برای این کار استفاده میکنم، ولی شما از هر آهنربایی که دارید میتونید استفاده کنید. با یه چسب قوی به کارتون بچسبونید. مثلا میتونید از چسب قطره‌ای استفاده کنید. خب اینم از نتیجه کار من. شما میتونید با این روش کلی طرح و مدلای خوشگل درست کنید. اگه این آموزش براتون مفید بوده و دوستش داشتید حتما لایک کنید، نظرتون رو برام کامنت بذارید و کانال منو سابسکرایب کنید.